ترلم برام چایی درست کن. چای؟ الان چه وقت چای خوردنه؟ منم از خواب پروندی یا؟ سرم خیلی درد میکنه. خب بگیر بخواب دیگه. چای خوردن چه فایده‌ای داره؟ پاش عزیزم، سرم داره میترکه. چی شد؟ دارم میرم چایی درست کنم. اینطوری که چشم قره میری مگه میشه دیگه خوابید؟ این فنجون چای شما، اینم پنجره، ما هم توی آسمونه. چای تو بخور و زل بزن به آسمون، حالت هم بهتر میشه. ماه که جلوم وایسده. خیلی وقت با هم حرف نزدیم. حالا مگه تقصیر منه؟ خودت پرونده رو از زنت بیشتر دوست داری. جدی؟ باشه، همشو میذارم کنار. جان عزیزم، آروم باش، دارم میبرمت. الان میبرمت پیش مامانت، باشه؟ خوبه؟ خانوم چیه؟ چه خبرته؟ خانوم، این بچه داره گریه میکنه. خب ساکتش کن دیگه، پس به چه دردی میخوری؟ خانم خواستم ساکتش کنم ولی یه بچه هست دیگه، بغل مادرشو میخواد، بوی مادرشو میخواد ازم بگیره. ساکت شو، خیلی فلسفه نباف، بدش به من. حالا برو دیگه، چرا زور زدی به من؟ خانم، آقا افضل گفتن همه کارهای خونه رو من بکنم ولی خورشت رو شما بپسید. خیلی خوب برو پیازاتو سرخ کن. خدا، ساکت شو. چیت شده آخه؟ چه مرگته آخه؟ ساکت شو، ساکت. صداشو نشنوم ها. اول که به خاطرت عمل کردم الانم داری جونمو میگیری. ساکت. این چه وضعشه؟ مگه نامادریشی؟ آروم عزیزم، آروم باش عزیزم، آروم باش. تو چه مادری هستی؟ آروم باش. خب منم آدمم دیگه، هست که دارم سعی کنم ساکتش کنم و دارم هی راش میبرم اما ساکت نمیشه. کمرم هم که شکست. ماشالله بگو. آره، فقط همینو بگو. जैसे